ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने। یعنی اگه از کارخونه بغلی فقط یه جرقه میرسید کارخونه ما کامل از بین میره. ولی خدا رو شکر شاینا خانوم، کارخونه ما به هیچ ضرری نرسیده و سالمه. هر چی که هست، ولی نزدیک کارخونه بابای منه که آتیش گرفته. آخه چه جوری؟ چرا؟ حالا چرا داد و فریاد میکنی؟ من فریاد میزنم؟ من؟ آره دیگه، کارخونه ما که سالمه. میرم ببینم چه خبره. لازم نیست، خودم میرم میبینم. کارخونه بابامه. چی داری میگی؟ به کی تیکه میندازی؟ رو پیشونی من نوشته احمق و خودم نمیدونم؟ نیازی نیست به کسی تیکه بندازم. فقط میخوام ببینم که اون اذیتی که من دارم میشم شما هم داری میشی یا با نه؟ داد و فریاد از اذیتت کم میشه؟ آره کم میشه. پس بفرما هر چقدر میخوای جیغ و داد کن. اصلا همه مردم رو خبر کن. توی این خونه یه لحظه هم آرامش نداری. مهتاب شال منو بیار. اینا که همش کار خداونده. اینجور ضررهای کوچیک گاهی پیش میاد. ولی حالا شما اومدین. ولی دست تنها من به چه کارایی برسم؟ تنها چرا؟ شوهرمه که هست. مقصودو که نمیدونم چه شدی. یا همیشه ساکته یا یهویی فوران میکنه. عصبانی میشه. قبلا خیلی خوب بود ولی الان نمیدونم چه شده. پس شما به من اعتماد کنین. حواسم به کارخونه شما هم هست. مگه درد سرای خودت کمه؟ شما فقط امر کنین. من حاضر میشم. زنده شهناز خوشش نمیاد. من وقتی به تو نگاه میکنم اون روشو اون ور میکنه. اون فکر میکنه من تو رو ازش میگیرم. چند سال قبل احساساتی شدم و تو رو ازش خواستم ولی اون هنوز نتونسته فراموشش کنه. همه شما از من خودمو بخواین. من بهتون نه نمیگم. تو رو چطور میتونم بخوام؟ الان فکر میکنم که ازدواج هانی رو زودتر بپا کنم. اگه شانس داشته باشم و داماد خوب گیرم بیاد همه رو تسلیم اون میکنم و خیالم راحت میشه. غم فرزند که همیشه با هم هست ولی با این اتفاقا انگار یکی نمک میریزه رو زخمم. هانی هم که دخترتونه. آره اون پاره تنمه ولی بازم یه دختر ظریف و مظلومه که تو این دنیای بزرگ به یه تکیه‌گاه نیاز داره. پسرم منم دارم چه حرفایی میزنم دیگه برم داخل یه سری بزنم. باشه. علم اصلی که دست خداونده. ما فقط یه حدسی میزنیم و اونم آبرومونو حفظ میکنه. بله بابا، در این شکی نیست. بابا میشه در مورد پسرم هم بگی که این بچه دار میشه یا نه بدون بچه میمونه؟ اسمت و اسم مادرت؟ مقصود احمد و ممتاز. کی گفته که مقصود پسرم بدون فرزنده؟ بله. از طرف خداوند این هم صاحب فرزند دختر میشه و هم پسر انشاءالله. هم پسر هم دختر؟ مقصود شنیدی؟ بابا چی گفت؟ هم صاحب دختر میشی هم پسر. قبلا که مادر و دختر خودشون میرفتن، الان بابا پیر رو تو خونه صدا میزنن. اون بابا پیر نیست،
اون آدم بزرگ و نیکیه. کی به تو گفته؟ من خودم حس کردم. آها. خب الان دخترم چی میخواد؟ منم ازشون در مورد آیندم بپرسم. آدما خودشون آیندهشون رو میسازن. خب باید بفهمم که درست کنم دیگه. که اینطور؟ آره اینم هست. خب چی میخوای بپرسی؟ ازدواج، بچه؟ به اینش فکر نکرده بودم. خب پس چی؟ مامان شاینا اونجا همه هستن، آزرا هم هست. منم میخوام برم. باشه درسته، برو. من تنهایی نمیرم. شما هم باید بیای. من؟ خیلی خوب. درسته، ببینیم چه جوریه این بابا. این دختر منه، ام هانی. خیلی علاقه داره در مورد آیندهش بدونه. براش استخاره میگیری؟ دخترم اسم خودت و اسم مادرتو بگو. اسم من ام هانیه. اسم مادرمم شاینا. هانی دخترم، اسم مامان واقعی تو بگو. اسمشو نمیدونه. نعیمه. هانی بنت نعیمه. در اصل راضیه بنت نعیمه. انشاءالله اگه خدا بخواد به همه آرزوهات میرسی. مسیر شاید دشوار باشه، ولی صبر و صبر. صبر ثمره شیرینی داره. آرزوهای دل که همیشه دشوار هستن حاج آقا. رو بشقاب نمیذارن که برداری. بابا میشه درباره اینم یه چیزی به ما بگین؟ بهش نیازی نیست. من خودم حالو میدونم و آینده رو هم خود من میسازم. خود من هیچ سوالی ندارم حاج آقا. درست میگی دخترم. بعضی چیزا جوریه که پنهون بودنش به صلاح آدمه. حاج آقا شما اولین بار خونمون تشریف آوردین. لطفاً بفرمایید پذیرایی کنید. خیلی ممنون دخترم. امروز روزم، یه روز دیگه. فعلا با اجازهتون. شما واسه همین منو خونه خاله جون بردین؟ کجاش اشکال داره؟ من شاهزاده نیستم که برام از اینجور کارا میکنی. به بهونه مهمونی دختر رو اونجا صرف کردین. آدمای نجیب روششون همین جوریه که به یه بهونه دختر رو یه جا جمع میکنن که اونا هم با خبر نشن و دلشون نشکنه. این از توهمتونه. اون خیلی خوب میدونست که چرا اونجا اومده و چرا شما منو اونجا به خودتون بردین. خب مگه کجاش اشکال داره؟ مامان من این روش رو دوست ندارم. از دختری خوشت اومد؟ من اصلا ندیدم. مگه چشماتو بسته بودی؟ نه خیر مامان، چشام باز بود. ولی چشام فقط یه نفر رو میبینه مامان. واسه همین چشم رو بقیه بسته است. اون کیه؟ دارم ازت میپرسم، جواب بده دیگه. اون هانیه؟ دختر عزیز دردونه شاینا؟ اونو داری میگی نه؟ تو دست گذاشتی رو دختری که من ازش بدم میاد؟ براتون میاد مامان؟ اون اولین خواسته قلبی منه مامان. هارون خوشحال باشین. دختر عزیز عمه بهم جواب منفی داد. منو قبول نکرد. من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی خودم پرونده طلاق باز.
مگه کجاش بده؟ من مامانتم و میخوام آینده‌تو تضمین کنم، ولی تو که به فیلم و بازیگری هیچ علاقه‌ای نداری. باشه، اصلا اینو ولش کن، تو برو زندگی خودتو بساز. اون چاقالوی بیریخت از قبل زندگیش ساخته شده. خب شده باشه، مگه ما میخوایم زندگیشو به هم بریزیم؟ شما چطور فکر کردین که من به این راحتی راضی میشم؟ پس چی کار میکنی؟ درس تو ادامه میدی؟ چقدر درس میخونی؟ بعد درس خوندنم کار میکنی، ولی بالاخره که چی؟ من کی گفتم قسم خوردم که ازدواج نکنم؟ ولی با رضایت بابام ازدواج میکنم. بابات؟ یعنی مقصود؟ الو. الو. وای خدای من هانی، باورم نمیشه. هارون، تو داری گریه میکنی؟ همه چی خوبه نه؟ بهم بگو. میتونم به عنوان یه دوست خوب احساساتمو بهت بگم؟ من خوشحالم هانی که حداقل منو قابل دونستی. تو هر چی میخوای میتونی بهم بگی، هر چی میخوای. امروز توی خونمون یه بزرگ روحانی اومده بود. خب این کجاش گریه داره ها؟ چون به هم گفت که به هر آرزوی دلم میرسم، ولی سخته. من که به این حرفا اعتقادی ندارم. ولی ایشون همینو گفتن. حالا این کجاش گریه داره هانی؟ اون که خبر خیلی خوبی داده که به همه آرزوهای دلت میرسی. ولی به سختی. تو از سختی ها میترسی؟ من خیلی ترسوام. من نمیخوام توی زندگیم با هیچ مشکلی روبرو بشم. دلم میخواد همه زندگیم تو آرامش بگذره. ای بابا، باز داری گریه میکنی؟ خب گریه هم میاد. راستش چند روز پیش که به هم جواب منفی دادی. حالا صادقانه بگو، این گریه واسه منه؟ نه خیر. دروغ گفتن گناهه ها. دیگه قطع میکنم. راستی این شماره مال توه دیگه. آره. سیف کنم؟ باشه. و گاهی بهت زنگ بزنم هانی؟ نه خیر، نمیخواد. این که ظلمه. اگه یه وقت کسی منو بترسونه پس من به کی زنگ بزنم؟ مگه مردا هم میترسن؟ معلومه که میترسن. هانی، عشق یه طرفه انقدر ترسناکه که گاهی نفس آدمو میگیره. یه جوری حس میکنی انگار داری میمیری. برای همین من خیلی میترسم. از مردن؟ نه، از اینکه عشقمو از دست بدم. जी ना पाएंगे तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे तू क्या जाने तेरे बिन जी ना पाएंगे तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे तू क्या जाने. چرا اینقدر گرفته به نظر میرسی؟ دیشب شام درست نخوردی، امروز هم صبحونه نخوردی عزیزم. اشتها ندارم. چرا؟ مگه چی شده دخترم؟ انگار شما نمیدونین. نه، من واقعا نمیدونم. دیروز که اون بابا پیر اومد. تو هنوز حرفشو فراموش نکردی؟ این که تقدیر چجوری باشه من بهش فکر کردم. هارون برادرزاده منه. کسی نمیتونه مانع این ازدواج بشه. مگه کسی جرأت داره در مقابل من وایسه؟ آروم باش عزیزم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ای بابا خودت ببین دیگه، توی لاهور یا راولپندی یه خوابگاهی هست حتما.
ای بابا، سنش خیلی زیاد نیست. دانش آموز کلاس 11 یا 12. آره خودم میدونم که دختره، ولی تلاشتو بکن. گرفتاری شدی. پس من تصمیم درستی گرفتم؟ چه تصمیمی؟ حواستون کجاست؟ نگران به نظر میرسی. به هم بگو با هم حلش کنیم عزیزم. میدونی تو جامعه ما خواستگاری که میاد دم خونه یه دختر، ولی من فکر کردم خودم پیش زنده داشت برم واسه ازدواج هارون. بالاخره من تنها عمه اون هستم. چی میخوای بگی؟ آی بابا، دیشب بهتون گفتم میخوام هانی با هارون ازدواج بس کنه. دیگه. همیشه هانی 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 هانی. دیشب حرفشو زدیم و تموم شد. الان خیلی دوست دارم بدونم چرا این موضوع رو دوباره پیش میکشی. یعنی ما نباید در مورد خودمون حرف بزنیم؟ لازمه که همیشه در مورد هانی حرف بزنیم؟ شما چطور شده؟ این چه طرز حرف زدن با ببین من؟ آدم خودش 1000 جور مشکل و بدبختی داره. من اصلا دلم نمیخواد در مورد کسی دیگه ای حرف بزنم، ولی تو نمیخوای اینو بفهمی. خودت میدونی و دخترت. منو اصلا دخالت نده. هارون رسیدی شرکت حتما زنگ بزن. زنگ میزنم مامان. به به عمه جون. والا تنها عمه هارون من هستم. کی بهتر از من میتونه دوستش داشته باشه؟ هانی و هارون ماشاءالله مثل زوج خورشید و ماه میمونن. تعجب شما کاملا بجاست زنده داشت، ولی به نظر من برای هانی مناسب تر از هارون کس دیگه ای نیست. حالا من چی بگم؟ درست نمیگم هارون؟ شما چرا اینقدر ساکتین؟ زنده داشت یه چیزی بگی. من چی بگم؟ واسه حرف زدن من چیزی نمونده. حرفای منم خودت زدی. هرچی خواستی گفتی. هارون برو اتاقت. عمت خودش اومده خواستگاری و رسم و رسوماتو به هم زده. حالا تو یکم مراعات کن، چون وقتی بزرگتر در این باره حرف میزنن کوچیکتر نمیشینن. خب چی میگفتی؟ مامان منو بچه کوچیک تونسته از جمعشون بیرونم کرد. تو از خونه زدی بیرون؟ خب چی کار میکردم؟ فالگوش وای میسادی حرفاشون رو میشنیدی. ببخشید من پسرم. این کارا رو دخترها انجام میدن. که اینطور؟ انگار تو مسائل دخترونه خیلی تجربه داری. حسودی چو؟ تعجب کردم. هانی من بهت حق میدم که رو من حق داشته باشی. چرا ساکت شدی؟ زندای شهناز راضی میشه نه؟ هانی جان این مشکل تو نیست. همین که من راضی شدم برات کافی نیست؟ من خودم آماده کردم و آماده همه چیز هستم. نه خیلی امیدوارم، نه خیلی ناامید. وای هانی حرف زدن با تو بیهوده است. فعلا که عمه خونه نیست. همین که خونه بیاد خبر خوشو بهت میده. نه تا الان باید می اومد، ولی هنوز الان یکی اومد. باشه فعلا. بابا بابا منو نجات بده بابا. من به سختی تونستم جونمو نجات بدم و بیام. منو پیش خودت نگه دار. این
این کیه مقصود؟ این بابامه. خانوم چی داری میگی؟ نه من نمیدونم. مامان دختر داییم اومده. این مزخرفات چیه میگی؟ مزخرف نمیگم، دختر دایی مقصود اومده، ولی تا حالا اسمشو نمیدونست. راشده این چی داره میگه؟ یه چیزی بهش بگو. داره رو زخمای من نمک میپاشه. آخه دختر من کجا شانس دارم که بتونم بچه مقصودو ببینم؟ نوتون اومده که مرهم زخماتون بشه. وای من که میرم بیرون چه نمایش لذت بخشیه. از یه طرف دختر دایی بابا گفت و بغلش برید، از اون طرف زندایی شاینا وارد شد. وای چه صحنه ای بود. این چی داره میگه؟ چی میگی؟ به من ربطی نداره. من میرم بیرون نمایش بدون بلیطو ببینم. اگه میاین بیاین، بعدش نگین من نگفتم. دروغ میگید بزرگی. گوش بده ببین چی میگن. چی بشنوم؟ حالا واسه حرف زدن و شنیدن چی باقی مونده؟ بذار توضیح بدم. چیو توضیح گوش کن. بازم یه دروغ دیگه؟ ولی واقعیت جلو رومونه نه؟ واقعیت 20 ساله. یه دختر جوون دایه عاشقی داشته و اینجوری خیانت کردی. مامان چی کار میکنین؟ ولش کن. هیچکی بینمون مداخله نکنه. شما اونجا چرا ساکت نشستی؟ بیاین و به پسرتون آفرین بگین. چه کار بزرگی کرده ها؟ جشن بگیرین، شادی کنین، بفرمایین نوتون رو بغل کنین. یه لحظه بیا بشین. نه خیر، چه بذار حرفی حرف میخوای بزنی. من هیچ حرفی ندارم. در خونم به روی همتون بسته است، فهمیدین؟ نه، در اونجاست. نه. از اینجا برین بیرون. این سوغاتیتم با خودت ببر. تو چرا اینجوری وایسادی؟ این نبر که من به تکیهگاه نیاز دارم. همتون دست به یکی کردین و من تنها موندم. این چه حرفیه میزنی مامان شاینا؟ من که منم باهاتون کنارتم. هستم. برو اونور، بهم دست نزن. هانی به همشون بگو از خونه من برم بیرون. از زندگیم گمشین. مهتاب. بله شاینا خانم. در رو محکم میبندی یا به نگهبانم میگی در بیرون رو محکم ببنده؟ دیگه نمیخوام ریخته اینا رو هیچ کدومشون رو تو این خونه ببینم. صبر کن. با تو هم. مامان شاینا گوش کن. آخه ما حالا باید کجا بریم؟ شما ساکت، شما در همیشه به فکر خودتونین. منو ساکت میکنی؟ خودت دست گل به آب دادی. منو ساکت میکنی؟ تو چرا اومدی اینجا؟ اومدی که زندگی منو نابود کنی؟ بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. چی؟ نگفتی؟ آره. با وجود اینکه احساس منو میدونستی؟ آره. شما چطور میتونی همچین کاری بکنی؟ تو که میگفتی اون دختر بهت جواب منفی داده. حالا این شاینا چرا پا شده اومده اینجا؟ مامان من که جواب منفیشو قبول نکرده بودم آخه. حداقل به من فکر میکردین. بعدش هم این که عمه جواب نشنید رفت؟ آره رفت. من گفتم پسر خودمه و با هر کسی که من دلم بخواد ازدواج میکنه. که اینطور؟ با کی اون وقت؟ با هر کی. ولی با دختر شاینا امکان نداره. مشکل شما با عمه است یا با هانی؟ صادقانه جواب بدین مامان. اون شاینا همه عمر تو زندگیم فرمان روایی کرد. منو راحت نذاشت. حالا هم دختری که اون تربیت کرده رو بیارم خونم و عروس خودم بکنم که پیری راحتی هم نداشته باشم. عمه اینجوری نیست. تو تصورشم نمیتونی بکنی که اون چه جوریه. تو ساکت باش، هنوز خیلی بچه‌ای، هیچی نگو. مامان هانی اینجوری نیست. اون دختر قلبش خیلی پاکه، خیلی مظلومه. این حرفتو قبول میکنم، دلم براش میسوزه، ولی نمیذارم عروسم بشه. من حتی این رابطه‌ای که باهاش داریم رو قبول ندارم. بعد چطور بخوام مادر نوه‌های آیندم باشه؟
ای وای، آخه مقصود تو چی کار کردی؟ ها؟ تو سرخود رفتی ازدواج کردی؟ حالا اگه ازدواج کردی حداقل یه نجیب زاده‌شو میگرفتی. من از کجا میدونستم؟ پسری که بهش راه رفتن یاد دادم دستشو گرفتم، فردا روز سر از میخونه ها در میاره. اگه اینو من میدونستم اصلا بهت راه رفتن یاد نمیدادم. خب نقشه که نکشیده بودم مادر من، همش اشتباهات جوونیم بوده. پس چرا این همه وقت دهنتو بستی و به من هیچی نگفتی؟ اگه اون موقع به هم میگفتی یه راه حلی برات پیدا میکردم. نه خیر، الان داری به هم میگی فقط یه دونه دختر داری، فردا روز در میای میگی یه پسرم دارم. میدونی چیه؟ دلم میخواد الان خفت کنم. مامان داری چی کار میکنی؟ نمیتونم راحت بشینم، همه چی رو نابود میکنم. به خودتون آسیب میزنین مامان جون، بقیه که چیزشون نمیشه. مامان شاینا خودتون رو کنترل کنین. من چی کار کنم؟ این قلبم که آتیش گرفته رو چجوری خاموشش کنم؟ باشه شما بشینید، من واسهتون آب میارم. تو فکر میکنی که با یه لیوان آب میتونم این آتیش رو خاموش کنم؟ من چی کار کنم؟ بابا جونم هم نیست. بابا جون دارید میبینید با هم چی شده؟ آره؟ مامان شاینا اینجوری گریه میکنید حالتون بد میشه. من دیگه زندگیم نابود شده. مامان تو رو خدا گریه نکنید، چیزی نشده، همه چیز درست میشه. شما خیلی قوی هستین. تا حالا کسی شیشه شکسته رو تونسته درست کنه؟ شما شیشه شکسته نیستی. شما خیلی قوی هستی مامان. شما میدونین چطوری با شرایط مبارزه کنین. تازه هر مشکلی تو دنیای راه حلی داره، راه حلش رو پیدا میکنید. من مردم هانی، من مردم. مقصود منو کشت. सिखा दे बेवफाई बना दे मुझे कोई बदुआ दे दुआ दे या तू जहर पिला दे. تو چند سالته؟ 20 سالمه. یعنی 1 سال از من کوچکتری. تو و مامان تو میخونه زندگی میکنی؟ نه، ما بالای شهر زندگی میکنیم. بابا برامون خونه گرفته. مامانت آواز میخونه مگه نه؟ خب بگو که استایلش چجوریه؟ استایل شبیه عمر اوجان آدا و ریکاس یا آشواریا؟ عمر اوجان ادا و ریکا؟ اینا کیان؟ به من یه چیزی رو بگو. تو احمقی یا منو احمق فرض کردی؟ چرا همچین حرفی میزنی؟ راستش رو بخوای من تو فیلم و سریالا یه همچین موقعیتی دیدم و حالا تو زندگی واقعی دختری مثل تو رو اولین باره میبینم. ولی چطوری یه هایی اومدی؟ نمیفهمم چرا داری این سوالا رو ازم میپرسی؟ بهت گفتم دیگه، بار اولمه که دختر یه طوائف رو میبینم. من فقط دختر بابامم. چی شده؟ تو چی بهش گفتی آزرا؟ من که هنوز بهش چیزی نگفتم، فقط داشتم میپرسیدم که ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ای بابا چرا داری گریه میکنی؟ اینقدر گریه نکن. و جناب عالی، به جای اینکه آرومش بکنی و دلداریش بدی داری میخندی و مسخرش میکنی؟ اوه، حالا از تو اجازه بگیرم بخندم؟ به من چه ربطی داره؟ حالا تو که اومدی اینو آرومش کنی، اشکاشو پاک کن و آرومش کن، بهش شکلات بده. ببین، نباید اصلاً به حرفای اون توجه بکنی. اون عادتشه بدون فکر کردن همینطوری حرف میزنه. شما کی هستین؟ من ام هانیه. دختر دومیه بابا؟
فقط دختر مامان شاینا هم. حالا این حرفا رو ولش کن. دیگه دیر وقته، نمیخوای بخوابی؟ فکر کنم آقا مقصود اتاق تو بهت نشون نداده. آقا مقصود دیگه، پدر تو. تو به بابا میگی آقا مقصود؟ آره، چون همه بهش آقا مقصود میگن. ولی تو که دخترشی. نه، من فقط دختر مامان شاینا هم. اون خیلی عصبانی بود. الان چی میشه؟ من کجا برم؟ به سختی اومدم اینجا. هرچی میخواست بشه شد دیگه. لازم نیست انقدر بشینی گریه کنی. تو خونه خودت اومدی توی جایگاه خودت. در ضمن من ازت نمیپرسم که چی شده، چرا شده، چطوری شده. ازت سوالی نمیپرسم. خب بریم دیگه، خیلی دیر وقته. فردا حرف میزنیم. بدو بریم تو اتاق من. بیا. هانی کجاست؟ هانی خانم هنوز خوابن. هنوز خوابه؟ شاینا خانم، اون دختری که دیروز اومده بود، اون و هانی خانم همه شب با هم بودن. هانی؟ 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 مامان شاینا، شما این وقت صبح حالتون خوبه دیگه نه؟ بیا تو اتاقم. من در یه خونه رو به روشون بستم و اون وقت تو اون دختر رو توی اتاقت خوابوندی؟ شما بیاین اینجا آروم نمیشینم. اون دختر رو همین الان از اتاقت بیرون میکنی. مامان شاینا، تو این اتفاقات تقصیر اون بیچاره چیه؟ اون بیچاره است؟ ها؟ یعنی اینم تقصیر منه؟ من همچین حرفی نزدم. اون دیشب داشت گریه میکرد. منم گفتم شب بیاد تو اتاق من این بمونه. مشکل تو نیست دخترم. تو چرا پیشش رفتی؟ خاله ممتاز کجا بود ها؟ اون بره ناز نوه عزیزشو بکشه. اونا که کاری نکردن مامان شاینا. تو میخوای این کارو بکنی؟ مامان شاینا، من چیزی نمیدونم. اونو ببر پیش خانواده خودش، فهمیدی؟ من نمیفهمم چرا اینجا آرامش از من گرفته شده آخه. چرا وایسادی منو نگاه میکنی؟ اونو ببرش بیرون. تو اصلا نگران نباش چاندی. همه چی درست میشه. از حرفای مامان شاینا اصلا ناراحت نشو. من تو رو تا اتاقت میرسونم ولی مامان شاینا. نه اشکالی نداره. من خودم میرم. و اینکه اونم تو، منظورم اینه که مادر بزرگتم توی باغچه نشسته. واسه همین. و اون دختر دیشبی؟ آزرا تنها دخترم توه. خیلی هم بیادبه. ولی تو نگران نباش. بهش توجه نکن. قوی باش. مگه قوی بودن آسونه؟ نه. قوی بودن آسون نیست. ولی آدم از خیلی مشکلات نجات میده. فقط باید ارادت قوی باشه. من اصلا قوی نیستم. خیلی هم ترسوام. درست نیست. اینطوری نگو. اون کاری که تو انجام دادی و دیشب واسم تعریف کردی، از اونا مشخصه که اصلا ترسو نیستی. و هیچ دختر معمولی اینقدر شجاعت نداره که تو داری. نمیدونم چطوری این کارو کردم. خودمم نفهمیدم. حالا که شده، خب برو تو اتاقت. باشه؟ عشق من عشق 2 روزه نبود هانی. من از صمیم قلبم عاشق شدم. همه ی مال و اموال و خودم رو وقفش کردم. در عوض فقط خواستم که مال من باشه اون.
وقتی من خیانت نکردم، اون چرا خیانت کرد؟ در این مورد با هم صحبت میکنیم مامان جون، ولی اول باید غذاتون رو بخوریم. همه چی رو به اون تسلیم کردم. خونه، کارخونه، زمین، همه یه حسابا. ولی اون نتونست مراقبشون باشه. با لباس گرون پوشیدن و با ماشینای گرون دور زدن کسی رو تاجر نمیکنه هانی. باید تلاش کنه مگه نه؟ رئیس بازی در می آورد. بعدش شکست خورد. اون موقع مجبور شدم خودم همه چی رو دست بگیرم. اشتباه کردم یعنی؟ کی بهتون گفته اشتباه کردین مامان؟ من اصلا نفهمیدم. کی از خونه گریزان شد و کارش به میخونه رفت و رسید. با اینطوری گریه کردن چی به دست میارین مامان شاینا؟ چرا خودتون رو اذیت میکنین؟ اینو بگو دیگه، واسه چیا گریه کنم؟ مامان شاینا، این دنیا میخواد شما بشکنید. به نظرت الان من نشکستم؟ من یه جوری شکستم که خورد شدم. از یه طرف زنده داشت شهناز منو شکست. میگه که من حق همه بودن رو دارم، ولی اون عروسشو با رضایت خودش میاره. من میدونستم اینطوری میشه. اگه زنده شهناز از دهنش نمیگفت، بازم از طرز رفتارش مشخص بود. از دیروز عصر تا حالا یه روز شد، ولی تو اصلا به هم زنگ نزدی هارون. این چه معنی میده؟ پس خوب شد که خیلی پیش نرفتم. اما چرا انقدر دلم غمگینه؟ و این همه اشک، این از کجا میاد؟ तेरे बिन मर जाएंगे ना जा रे मेरे दिल के सहारे मुझे छोड़ के तू ही मेरा अपना रे तुझको ये पता रे नहीं तोड़ते दिल जोड़ के तू क्या जाने तेरे बिन DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.